بزرگانی از علمامون نداریم قائلا که 11,000 آیه ساقط شد. ببینید، پس ببینید خیلی فرقه بین اهل سنت میگن بله تو کتابهای ما چی هست، لکن علمای محقق کلامیمون نگفتن ما این روایات رو چی قبول کردیم. لکن شما چی؟ بله تو کتاباتون آمد، لکن قبول کردید که این روایات چیه؟ میگه آقا ما کجا قبول کردیم که این روایت؟ میگه آقا این دلیلش. اینم علامه مجلسی ها میگه مهمترین شخصیت الان که واقعا کل منظومه فکر تشیع رو منبر و نمیدونم کانال ها و نمیدونم علما و بزرگان استنادشون به چیا؟ به کیا؟ به علامه مجلسی ها، بحار مجلسی ها. اصلا بحار نبود تشیع نبود برای بعضی ها. این مرآت العقول جلد 12 صفحه 525 روایتی آقا نقل میکنه در کتاب النوادر من کتاب فضل القرآن کافی. یعنی این روایت کجا آمده آقا؟ حالا خوبه الحمدلله ایشون روایت رو برده تو نوادر. حالا مقصودشم چرا روایت رو برده تو نوادر، بحث جای خودش باید با کلینی کرد. علی بن الحکم عن هشام بن سالم عن ابي عبد الله قال ان القرآن الذي جاء به جبرائيل الى محمد صلى الله عليه وآله 17,000 آیه. پس اینی که الان شما دارید آقا چقدره؟ دیگه 1/3 قرآن. یعنی قرآن 3 جلدی بوده آقا، الان دست ما چیه آقا؟ 1 جلدیشه قرآن دست ما. ولکن مثل این که آقای یک کتابی نوشته 3 جلدیش، 1 جلدش دست شما هست، 2 جلدش چی؟ آقا امام زمان اینا معتقدن که میاد 2 جلدش هم با خودش میاره آقا. یأتی به قرآن جدید، کما بعض روایات مجعول اسرائیلی آقا یأتی به قرآن جدید، این تعبیرات آمده. خب این روایت را بهبودی در صحیح الکافی تضعیف کرد، گفت روایت ضعیف تموم شد. اما ببینید علامه مجلسی درباره این روایت چی میگه؟ میگه فالخبر صحیح، خبر صحیح معتبری است. لا يخفى ولا يخفى ان هذا الخبر وكثير من الاخبار الصحيحه از نظر سند صریحة فی نقص القرآن. ببینید، پس ببینید محل النزاع چی آقا؟ نه اینی که دست ماست تغییر پیدا کرده، اینی که دست ماست چی؟ درسته، ولکنی همش دست ما نیست. صریحة فی نقص القرآن و تغییره، این عطف تفسیر بر نقص، مقصود از نقص التغییر یعنی چی؟ نقص قرآن. و عندی، حالا گوش کنید آقا، و عندي أن الأخبار في هذا الباب متواترة معنى. خب دیگه خودتونم در منطق خوندید آقا، تواتر مفید چی آقا؟ یقینا دیگه از اولیات آقا، از بدیهیات آقا. دیگه شما یقینیات 6 دارید، یکی از یقینیات چی آقا در منطق؟ المتواترات. ایشون میگه آقا متواتر. و طرح جمیعها، لازمش اینه، گوش کنید، ولكن وفي هذا الباب وهي لا تقصر عن اخبار الامامه. یعنی اگر ما 1000 روایت در امامت داریم، چطور امامت اصل از اصول اعتقاد امامیت شده؟ این روایات هم علی حد روایات چیه؟ امامت. یعنی باید اصل از اصول چی بشه؟ اعتقادات امامیه بشه که این قرآن کامله یا ناقصه. یعنی نسخه کامل دست ما رسید یا نسخه ناقصش. خیلی عبارت مهمیه. اینم علامه مجلسی. پس اینطور نیست که آقا فقط روایاتی در کتابها آمده. ببینید آقا، این یکی از فرقهای مهمیه بین اهل سنت و بین شیعه.
حالا امکان داره شما پیدا کنید یکی دو تا سه تام در اهل سنت قبول کرده، ولکنه بزرگانشون نیستن، اونا رد کردن. روایاتشون کتاباشون هست، اینطور نیست که ما اونا بتونن فقط به ما بگن آقا تو کتاباتون پر آقا روایات چی. حالا امکان داره ما بیشتر باشه، ولکن نه میخوام بگم اینطور نیست که روایات اونها هم مبرا باشه، نه اینطور نیست ها. اونا هم تو روایاتشون خوندیم برای شما دیگه، روایات هم معتبر هم هست ها. اینجا آقا این سوال مطرح میشه که انشاءالله برای هفته آینده و اون اینه، جوابش برای هفته آینده و اون اینه که آقا این امثال این مسائل، یعنی تحریف قرآن، یعنی سهو النبی، یعنی نوم النبی، یعنی مسائل ده ها مسئله دیگر، اینها ریشه هاش کجاست؟ چطور در معارف دینی ما وارد شده که ما اگر ریشه یابی نکنیم بینی و بین الله، اگر اینجا توانستیم فرار کنیم یا یه طوری جواب بدیم، جاهای دیگه میمونیم آقا، نمیتونیم جواب بدیم. لذا شما الى الان میبینید که آقا بینی و بین الله با همه اشکالاتی که داره میشه، حالا میبینید خودتون با همه اشکالاتی که داره میشه به شیعه ها در مسئله تحریف قرآن الى الان نه حوزه نجف آقا بیانیه صادر کرده تو که آقا بگن آقا بله بعض علما میگفتن ولکن بزرگان ما چی قبول ندارن، صادر نشده. نه حوزه قوم از معاصرین الان شما امکان دارید برید آقا به آیون بگید آقا شما قائل میگه نه ما قائل نیستیم آقا به تحریف قرآن به این معنا از تحریف که نقص باشه. یا خب شما بشینید آقا بین ما بزرگان حوزه 5 نفر 10 نفر آقا یه بیانیه صادر کنید که این یک وثیقه‌ای باشه، یک مدرکی باشه. هر شیعه‌ای که میخواد اون به ما اشکال بگه میگه نه آقا بزرگان شیعه چی ها قائل نیست. کما اینکه در مسائل دیگر هم شد، در مسائل دیگر حالا اعتقادی باشه، نمیدونم سیاسی باشه، نمیدونم فکری باشه، شاعری باشه فلان، خب بزرگانی جمع شدن چیکار کردن آقا؟ خب بیانیه صادر کردن. خب چرا الی الان آقایون ما نتونستن این کارو بکنن؟ نمیخوان. به نظر بنده خیلی از بزرگان میخوان. حالا چرا حاصل نشده؟ ترسشون از چیه؟ چرا این کارو داره نمیکنن؟ بنده واقعا نمیدونم، ولی یکی از احتمالش رو این میدم که اگر اینطور بیانیه صادر بشه این حرفا دیگه چی میره؟ نه فقط کتابها زیر سوال میره، اصحابش هم چی؟ زیر سوال میره. که حتی به اینها بی احترامی نشه این بیانیه ها چی داره؟ صادر نمیشه. با اینکه الان ضرورت داره یا نداره؟ بنده تو مسائل کوچکتر از این